درود بر شما عزیزان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این جلسه میخوایم استارت ریگو بزنیم دیگه. از اون بنگذاری و طرح این چیزا فارغ شدیم و میخوایم برسیم به ریگ کردن و یکی دو جلسه امکان داره طول بکشه. توی این جلسه اول قراره یک همچین ضربه رو اسلحه بزنه و این ضربه رو که زد موقع شلیک این گلنگردنه یکم بیاد عقب و برگرده و این اتفاق که افتاد نوک اصلا یک آتیشی ظاهر بشه و محو بشه. بسیار عالی. خب قبل از اینکه شروع کنیم همین الان من یه لحظه استاپ میکنم. برید همین الان ویدیو رو لایک کنید و دکمه سابسکرایب رو اگر نزدید بزنید. اگر سابسکرایب دارید حتما نوتیفیکیشن یا اون زنگوله رو که اونجا نشون میده فعالش کنید که اگر ویدیویی منتشر میکنیم حتما نوتیفیکیشنش برای شما بیاد. امیدوارم که این کار انجام داده باشید. بسیار عالی. بریم ادامه کار. خب اولین کاری که میکنیم ما برای این داستان باید یک بن اینجا اضافه کنیم و این بن به هیچ چیزی وصل نباشه. پس من یک کلیک خارج از صفحه میکنم، یک بن اینجا میسازم. خب این بن یک سری اتفاقات رو باید رقم بزنه برای ما. بریم ببینیم که چه اتفاقی قراره برای ما رقم بخوره. این بن رو ما نگه داشتن شیفت کشیدم که صاف در بیاد و این صاف در اومدنش رو حالا میایم اسم گذاری هم میکنیم براش. اسمشو میذارم شلیک. خب یا مثلا بذاریم شوت. هر چیزی که دوست داشتین میتونید اسم گذاری کنید. و این کار رو که انجام دادیم میایم انگلش رو فعال میکنیم و من انگلش رو یه طرفش رو میذارم روی -90 و یک طرفش رو میذارم روی 0 و این قراره بین این بازه این شلیک رو انجام بده. خب وقتی که توی حالت ثابت باشه که توی همین فرمه و وقتی که شلیک میکنه بعد این بیاد پایین و این اسلحه دیگه اتفاقا رو رقم بزنه. وقتی که میخوایم این کار رو انجام بدیم میام من بن رو ویندوز رو انتخاب میکنم، اکشن ها رو میارم. وقتی که این بن من در حالت انتخاب بود نیو اکشن رو میزنم و مطمئن میشم اسم اینجا با اسم اینجا یکی هستش و بعدش اوکی رو میزنم و شروع میکنم به کاری که میخوام انجام بدم. ببینید دوستان، من میگم آقا شما توی این فریم هر کاری که میخوای انجام بدی بده. مثلا من یک کلیک میکنم میگم شما توی این فریم مثلا اینجایی، ببین شما توی این فریم اینجایی و توی فریم 24 هم بیا پایین. و حالا که این اتفاق افتاد ببینید حتما باید روی بن اصلی باشید این کار رو انجام میدید. میگم که شما اونجا بودی، حالا توی 24 میای اینجا، از لحاظ طول، از لحاظ سایز، از لحاظ هر چیزی که فکر کنید اینجا تغییرات رو باید اعمال کنید. حالا که این اتفاق رقم خورد، حالا من میام میگم که آقای این بن، خب حالا فعلا همینجا که هستیم، شما وقتی که این تو این حالته یکم برو رو به بالا. پس من وقتی این میاد اینجا این پایینه میاد میره بالا. میبینید این اتفاق داره با هم رقم میخوره. خب حالا این اتفاق افتاد، زیادم بالا نره، یه کمی بذارید ببینم الان بهتر شد. خب الان درسته. حالا آقای بن توی فریم 24 وقتی که هستی و این دقیقا توی این قسمته، بیا و برو تو حالت گلنگدن. این گلنگدن رو انتخاب کن. میگی که آقای گلنگدن توی فریم 1 همین شکلی که هستی باش. ببینید اینجا رو همین که هستی باش. خب ولی وقتی میریم توی فریم 24 دیگه این شکلی نباشی ها. دیگه شما میاین، من پوینت ها رو انتخاب میکنم و اون چیزی که دلم میخواد رو میچینم. پوینت های من اینجا جمع میشن و اسلحه من توی فریم 24، ببخشید الان کمتر از 24، یه دونه بیارم جلوتر. ببینید این میاد اینجا. حالا یکم پوینت هامو فقط مرتبشون میکنم. مثلا میگم آقا تو صاف شدی دیگه، چرا مثلا خم شدی، چرا خراب شد شکلت. خب اینو میبرم بالاتر، اینجا رو مرتب میکنم و این اتفاقایی که میخوام همه چیز مرتب بیفته. حالا این رو من اوکی کردم. بعدن باید بیایم و زیر اینو درست کنیم. من ترجیح میدم زیر این سیاهی باشه. خب نکنید یعنی میاد اینجا زیرش یه قسمت سیاه باشه. این اتفاق رقم خورد و من یک لحظه میام بیرون از این قسمت و میام اینجا میخوام تستش کنم. نکنید
اسلحه من وقتی شلیک میکنه این اتفاق داره رقم میخوره. خب من بونس رنج اینو که اصلا کلا باید کم کنم، ببینم چیز دیگه بونس رنج نداره اینجا. نه نداره، همه چی اوکیه. ببینید همزمان این اتفاق باید این ماشین هم بیاد عقب دیگه، یعنی وقتی توی این فریم تغییرات لحاظ بشه. من برمیگردم توی همین شوت و میگم آقا توی این فریم اسلحه من هر کاری که انجام میخواد بده داده، هر چیزی که هست، ولی وقتی میاد اینجا یک مقدار ماشه منم بیاد عقب توی فریم 24. یعنی اینجا همه چیز عادیه، ماشه میاد عقب، شلیک ماشه عقبه. میبینید شلیک ماشه عقبه. این برای این نوع شلیک های دیگه هم داریم، مثلا این برای شلیک تکتیر ما داریم درست میکنیم، یعنی هر تکتیری که شلیک میکنیم این اتفاق میفته. ولی برای اینکه حالت مسلسل باشه خب ماشه کلا عقب اصلا دیگه نیازی نیست بره جلو. و خب ترجیح هم اینه بذارید اصلا کلا وقتی که بخواد چیز باشه رو حالت مسلسل باشه بعد عقب باشه، اون یه حالت دیگه براش میسازی، اصلا کلا کاری به حالت تکتیرش نداریم. ما ترجیحمون اینه که اسلحه ما ببینم توی حالت چیز رو حالت تکتیر در نظرش میگیریم، مثلا روی حالتی که هست پایین رو ضامن در نظر میگیریم که حالا اون رو میتونیم بعدا خودمون انجامش بدیم. این اتفاق تا الان درست داره انجام میشه. برمیگردم عقب، برمیگردم توی مین لاین، میام و یک آتیشی رو اینجا دارم واردش میکنم، اینجا میارم زیر مجموعه چیزایی که دارم. متاسفانه آتیشی که الان آورده مثل این که بک‌گراندش درست نیست و من یک لحظه اینو پاک میکنم، ویدیو رو پاوز میکنم و یک آتیشی اصلا ویدیو رو پاوز نمیکنم، توی جلسه بعد آتیش رو اضافه میکنم برای این کار. خب الان بذارید برم مثلا چه کار دیگه میتونیم انجام بدیم، یا اصلا بذارید ببینم یک آتیش میسازم براش. نیازی نیست که حتما آتیشو از بیرون بیاریم، همیشه که نباید وابسته به بیرون باشیم. من یک آتیشی میسازم، اسمشو میذارم فایر. خب میام اینجا فایر خودم اصلا طراحی میکنم توی فریم 0 باشید، یه موقع توی فریم دیگه این کار انجام ندید. شارپ کورنر رو فعال میکنم، ببینید شارپ کورنرتون فعال بشه، لبه ها تیز نمیشه. بذارید بره جلوتر، اینجا بیاد، اینجا بیاد، اینجا بیاد، اینجا بیاد، اینجا بیاد، اینجا بیاد، اینجا و بیاد اینجا. این یک آتیش میتونه باشه و خب تو مرکزشم من یک دونه دیگه میکشم اینجا، ببینید اینجا، اینجا، اینجا و اینجا. خب چجوری تبدیلش کنیم به آتیش؟ من میام اینجا انتخابش میکنم، ویندو میارم، استایل رو میارم، یک رنگی رو بهش اختصاص میدم به دور، یک رنگ زرد و خب دیگه بوت رو نمیخواد چون فقط فیل خالیه آتیش ما. و حالا این وسطی رو انتخاب میکنم و این وسطیه یک مقدار نارنجی طور تره. خب اوکی، این مثلا آتیش اسلحه ماست. حالا شما هر آتیشی که دلتون بخواد میتونید انتخاب کنید. این باید من استایل رو کلا بردارم، این باید بیاد زیر لایه خشاب، بذارید زیر لایه بقیه اسلحه. حالا خشاب من میندازم چون یه دفعه بیارم از اصل لایه اینجا خارج میشه. ببینم من درست زیر مجموعه است. بله کلاشینکوف مثلا نیاز ندارم دیگه چون اصلا ما طراحی کردیم دیگه، نیاز به رفرنس ندارم. خب حالا من این کارو که انجام دادم، این لایه فایرم رو یکم بذارید، این قسمتش به نظرم خوش به مزاج من نمیاد، یکم مرتب ترش کنم. خب این از این، این از این، یه مقداری قسمتایش رو که دارم میتونم درست کنم. خب من چیکار میکنم؟ میام و موقعی که اولا بذارید من این رو متصلش کنم به این و موقعی که حرکت داریم باید حرکت کنه باش. خب این از این درسته. حالا پوزیشنش رو هم یک پوزیشن بهتری دقیقاً بذارم، پوزیشنش اینجا باشه، خب که دقیقاً رو خود اسلحه باشه. یه مقدارم حالا شاید بچرخونمش یک جای بهتری رو براش در نظر بگیرم. اینجا به نظر من خوبه برای توی شلیک من. خب من میام توی همین لایه فایر خودم دبل کلیک میکنم، انیمیتد افکت رو فعال میکنم براش قبل از هر چیزی. بعدش برمیگردم اینجا، شوت رو میارم، برمیگردم توی فایر خودم و اینجاست که میگم که آقا توی این اتفاقی که رقم خورده توی فریم 24، ببینید توی فریم 24
موقعی که روی فایر هستم میگم آقا تا فریم مثلا 0 همه چیز ناپدید و هیچ چیزی مشخص نباشه، چون قرار اتفاق سریع هم بیفته، زیاد مهم نیست. دبل کلیک رو میزنم میگم اینجا اپاسیتی 0 اپاسیتی 0 و کلیک میکنم. میگم تا فریم 12 یا حتی فریم، بذارید من برگردم، تا فریم 18 هم اپاسیتی باز هم 0 حالا یا یکم بیشتر 1% بشه برای مثال. خب ببینید اینجا چیزی مشخص نیست، ولی توی فریم 24 یهو اپاسیتی من میشه 100%. 120 که نمیخوام 100. خب و این برای من خیلی خوبه و اوکیش میکنم. الان میخوام برم چک کنم. خب این اتفاق داره برای من رقم میخوره. برگردم توی حالت مین لاین خودم و ببینم چی به چی داره اتفاق میفته. بذارید تو مین لاینم، نه اینجا باید باشم. ببینید اینجا توی این حالت صفر این وسط ها نباید، بذارید ببینم مشخصه. پس یه جای کار ما میلنگه. من باید بیام اینجا توی فایر و بگم توی 0 هم آقا، توی 0 هم شما اپاسیتیت 0 باشه، اپلای و اوکی. پس ما توی 0 کماکان و الان اگه برگردم ایرادش هم باید برطرف شده باشه. بریم اینجا یک لحظه، ببینید که اینجا دیگه نوری نداره، اینجا داره. نگاه اینجا دیگه نداره، اینجا داره. ببینید اسلحه من اینجا داره شلیک میکنه. حالا شما یک آتیشی مثل آتیش قبلی هم که براتون آوردم میتونید طراحی کنید، اون بهتر بود به نظر من. الان توی جلسه بعد شاید اصلا این آتیشو عوض کنم. اتفاقی که داره میفته، گلنگدن میره عقب، ماشه رفته عقب و اینجا شلیک اتفاق میفته. ترجیحم اینه اصلا شاید من لایه‌اش رو بگیرم بیارم بندازم روی اسلحه. خب و اینجا الان ببینم چی میشه. خب بهتر شد اصلا روی اسلحه. خب ولی اون آتش قبلی رو من درستش میکنم هر جوری شده. و حالا کاری که میخوام انجام بدم اینه که من گفتم زیر این گلنگدن میخوام یک سیاهی قرار بگیره. چیکار میکنم؟ میام پیداش میکنم، میگم که آقای گلنگدن زیر لایه شما آیا یک لایه دیگری هم نیاز هست که بگم زیر گلنگدن نیاز هست؟ میگیم چرا که نیست؟ بله که هست. خب چیکار میکنیم؟ میگم آقا یک لایه ای رو خیلی مرتب، تمیز، بی حاشیه، شارپ کورنرمون هم فعاله و اصلا مهم نیست، زیاد حساس نمیشیم روش و با همین ویژگی های شارپ کورنر میایم اینو انتخاب میکنیم، ویندو استایل رو فعال میکنیم، یک رنگ مشکی بهش میدیم و میگیم که آقا شما مشکی شو. چک میکنیم گلنگدن خاموش، آیا این مشکی هست؟ بله مشکی هست. آیا وصل به یکی از بنهای ما؟ خیر. وصلش کنیم؟ بله. خب الان وصلش کردیم به یکی از بنها. برگردیم و حالا شروع کنیم به شلیک کردن. بله همونطور که میبینید اتفاق داره، کاملا درست رقم میخوره و این رو اگر تون انیمیت کنید یا مثلا بدهش رو حالت سایکل، میتونید یک انیمیشن شلیک خوب ازش در بیارید. اصلا بریم امتحانش کنیم ببینیم رو حالت سایکل چی میشه. آقای اسلحه عزیز، شما توی حالت سایکل مثلا بیا توی حالت اول همین جوری باش. خب توی حالت مثلا توی اینجا بیا اینجا. خب و توی این حالت هم برگرد اینجا و من ترجیح میدم نه درست فاصله رو کمتر کنم. بذارید توی اینجا میخوام 4 تا اتفاق بیفته. بله اینجا بیا اینجا و اینجا هم برگرد بالا. میخوام ببینم آیا این خوب داره اتفاق میفته. بله و این رو همه رو انتخاب میکنم و سایکلش میکنم. آقا میگم سایکل شو. ببینید این شلیک اسلحه ما به صورت سایکل داره اتفاق میفته. میتونید تیروار یا هر چیز دیگه‌ای برای خودتون انیمیشنش رو بسازید و این خیلی خوبه. توی جلسه بعد میام و کارهای دیگر رو انجام میدیم باش خیلی مرتب‌تر بشه. این اصالت سایکل من در بیارم، نیازی بهش نداریم. لایک، سیو، شیر، هر کاری که نیازه با ویدیو انجام بدید که هم ما پیشرفت کنیم هم ویدیوهای بعدی برای شما با قدرت بیشتری ضبط بشه. خدا نگهدار.